سلام، حسینم و خوش اومدید این ویدیو. میخوام یه کم کار شیطون بازی انجام بدیم توی پایتون. اینو میخوام بهتون یاد بدم. میخوام یه ویروس کوچولو درست کنیم. فقط کافیه من بیام یه چیزایی رو نصب بکنم و با هم دیگه بریم جلو. ببینید، اول میام یه فایل درست میکنم به اسم فایل تکست ایجاد میکنیم به اسم ویروس virus.py. اوکی رو میزنم. من با استفاده از VS Code کارامو پیش میبرم و با این میریم جلو. خب این الان برنامه ماست. ما باید برای این کار بیایم یه چند تا کتابخونه رو نصب بکنیم. یه کتابخونه رو باید نصب بکنیم. فقط کافیه من اینجا بیام راست کلیک بکنم و با استفاده از ترمینال یا CMD شروع کنم به نصب کردن. اینجا می نویسم pip install gtt. این کتابخونه رو باید نصب بکنیم و منتظر میمونیم تا این کتابخونه‌مون نصب بشه. میگه نصبه و نصب شده. حالا من بیام اینجا VS Code هم انجام بیارم بالا from gtts. چرا فکر میکنم باید tt نصبه. خب gtts import و gtts. چرا gtt آورد. خب import g این اوکی. بعد میخوایم فایل OS مون یعنی کتابخونه OS مون هم فراخوانی بکنیم. import OS درست شد. حالا یه پیام میخوایم بنویسیم msg. پیام بنویسیم اینجا بنویسیم you have been hacked. خب حالا میخوایم اینو تبدیل کنیم به فایل ویدیویی. این پیاممون رو اینجا باز یه تعریف کنیم object مساویه با خب gtts یه تکسی رو فراخوانی میکنیم. تکست چیه پیامش؟ msgه. بعد یه لنگ تعریف میکنیم میگیم انگلیسی باشه en. بعد slow مساویه با false باشه. خب حالا
میگیم برامون ذخیره بکن object dot save. میتونیم به اسم ویروس dot mp4 بعد بیایم رانش بکنیم، بنویسیم os dot system، بزنیم اینو برامون ویروس dot mp4. خب اینو اجرا کنیم ببینیم چجوری میشه. You have been hacked. اجرا شد به همین راحتی. خب بیایم یه حلقه براش ایجاد بکنیم، حلقه ترو. اینجا بنویسیم همونو os.system. یعنی چی؟ یعنی برای همیشه اجرا شد و متوقف نشد. ببینیم به همین راحتی ساخت. ببینید هر سری من میبندم، هر سری میبندم دوباره باز میشه. یعنی انقدر اذیت میکنه این کاربرا که مجبور میشه خاموش کنن. اینم یه ویروس خیلی کوچولو از طرف من بود. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشی. اگه دوست دارید باز این ویروس ها بسازم و به پیام بفرستی که بتونیم با هم دیگه تعاملی داشته باشیم. فعلا تا ویدیو بعدی، خداحافظ. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way